خب بریم برای بچه‌هایی که روی کامپیوتر یا لپتاپ هستن. اول توی مرورگرتون سرچ کنید map.google.com. اینجا براتون وقتی این رو سرچ بکنید گوگل مپ باز میشه. بعد از اینکه گوگل مپ باز شد برید و اون مکانی رو که میخواید ثبت کنید توی گوگل مپ رو انتخاب بکنید و از پایین گزینه add a missing place رو انتخاب کنید و بعد دوباره مراحل قبلی، دوباره اسم مغازتون، کاتگوریش و اون حالا بخشایی که انتخاب کردید رو بیایید و انتخاب کنید. خب ببینید اگرم اشتباهی کردید روی اون مکانتون دوباره کلیک کنید و روی suggest and edit کلیک بکنید و حالا اون بخشایی که قبلا اشتباه انتخاب کردید، شماره خاصی عوض کنید، دوباره آدرسی عوض بکنید یا هر چیزی رو دوباره به این ترتیب میتونید عوض کنید.